تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دورافتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمردرد شدید دارم. بابا شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم، هیچ. آقا شرایطو میبینید دیگه، کم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهش؟ قبل از اینکه سریال اصلی شروع بشه یه تشکر ویژه میکنیم از یوسی تتو که اسپانسرینگ امسال ما رو بر عهده گرفت. اگه توی آلمان زندگی میکنید و دنبال یکی از بهترین استودیوهای تتو هستید، حتما به یوسی تتو توی برلین سر بزنید. و اگرم توی ایران هستید و دنبال یه طرح تتو خفن هستید، حتما به اینستاگرامشون پیام بدید و طرح خودتون رو به صورت رایگان تا آخر امسال باهاشون طراحی کنید. ممنون از حمایتاتون و ممنون از یوسی تتو. بریم برای ادامه سریال. بچه ما بهترین جا برای پناهگاه هم پیدا کردیم. خودتو ببینید وسط این دوتا بهترین جاست به نظرم. آره دقیقا آبم بغلمونه. ولی نه، ما الان با اینکه خستمونه، با اینکه گشنمونه، با اینکه انرژی نداریم، ولی نباید وایسیم و پناهگاه بسازیم، چون که من حدس میزنم حتی چه میدونم 8 کیلومتر هم نیومدیم، خیلی باید بریم جلوتر و میخوایم امروز تمام توانمون رو استفاده کنیم، یه ذره مسیر بریم و یکم به مقصدمون نزدیک بشیم. 100 کیلومتر بچه‌ها به خدا با پای پیاده، اونم توی همچین طبیعتی اصلاً آسون نیست. اصلاً آسون نیست. بچه‌ها اومدیم تو دل طبیعت، یعنی واقعاً اومدیم توی دل طبیعت. یعنی تا الان ما فکر کنم 5-6 کیلومتر هم نیومدیم، خب ولی سرجم بیش از 15 تا گوز دیدیم. یس، یعنی اگه اینجا دیگه خرس نشته باشه من واقعا فیفی دیگه سوئد نمیام. آخه باید داشته باشه. 100% خیلی خرس داره، چون پارسال هم ندیدیم. کسایی که اینجا رو میشناختن این منطقه رو پرسیدیم و گفتن خیلی زیاده. خلبانه میگفت توی همین ماه 2 تا خرس دیده. 2 تا خرس. بعد گفتیم کجا؟ گفت توی همین مسیری که دارید میرید. ولی گفتش که سمت جنگل دیدیم، چون که اینجا خیلی بازه و خرسا نمیتونن قایم بشن، اینا بیشتر جنگل رو دوست دارن. آره امکانش هست بیاد 100%. ولی خیلی باید حواسمون باشه که خرس با اینکه خیلی موجود خفن و باحالیه و دیدنش لذت داره، ولی همون قدرم خشن و خطرناکه و خیلی راحت آدم میتونه بکشه. و همین چند روز پیشم تو کانادا یه خرس به 2 نفر حمله کرده. خیلی باید حواسمون جمع باشه. ولی خب خوشبختانه ما اسپری داریم، اسپری فلفل. یس خرس اگه چورتی بیا سمتمون. خب بچه‌ها خیلی سخت شد داستان قضیه ما. الان جایی که هستیم ما تقریبا چیز اولش فکر کنم آرما 8 کیلومتر رفتیم. 7.8 رفتیم. 7.8 کیلومتر اومدیم. الان شمردم 2 تا کوه پشت سر. آره یه داستانی که داریم، آرمان پیشنهاد داد که بریم توی دامنهای کوه، ولی خب الان اینجا معلوم نی درست پشت این درخت‌ها کوهه. گفت بریم دامنهای کوه ولی انقدر سرسبزه نمیشه و مشکل دوم این که جای کمپ نداریم. یعنی الان ما تمام این زیرا ممکنه باطلاق باشه، یکی که هست 100%، چون اونجا ما خیلی چیز دیدیم. نمیتونیم اینجا کمپ کنیم، مجبوریم آرمان بریم تا جایی که بتونیم یه جای کمپ پس بریم آجی، برو که بریم ادامه میدیم. الان تقریبا باید وای میستادیم دیگه، 2 کیلومتر دیگه باید وای میستادیم، استراحت می‌کردیم، ولی باید بریم که برسیم. هر جا دیدیم جایی که میتونیم کمپ بکنیم میریم وای میستیم. بریم پس. تو بگو 100 متر جلوتر. غذا هم نداریم آخه بدبختی. ببین ما باید بلوبری جمع کنیم یا اینکه
جایی هم برای ماهیگیری نداریم، استارت ماهیگیری هم نمیتونیم، فکر نمی‌کنم امروز بتونیم بزنیم با این داستان. ولی امیدوارم بریم جلوتر هم بتونیم بلوبری پیدا بکنیم هم جایی کم باشه. خیلی مهمه. نمیدونم. پیش میریم. میتونی رد چی؟ سوال قشنگی بود. میتونی بیا. اول جلو یه سر پام به اونجا نمیرسه. میرسه. برو نوک اون. 1 2 نمیرسه. برو از اون ور بیا. اون همچین راحت هم نیست. از اینجا راحتی میای. نخوری زمین. خیلی حواست جمع کن. سر نباشه. اوکی. عالی. سنگ بعدیو. لیتس گو. یه خبر بعد. همین الان بارون داره میاد. آره یه نمه بارون. بچه‌ها خودتون ببینید دریاچه رو. نمه بارون هم گرفت. ابرا زیادم فکر کنم نیازه که کیفامون هم حتی رو. آره بچه‌ها ابرام زیادن. اوکی کیفامون رو باید حتما زده آب کنیم. رفت تو چشم. آره حواست باشه حواست باشه. بچه‌ها خدا رو شکر که این روکش‌های زدا همراه ما هست و بعد این چالش هم الزامی بود. منم دارم الان دوربین عثمان بعد بردارم چون که این دوربین هم ضد آب نیست و از این بعد با گوپرو باید فیلم بگیریم. لیتس گو. بارون هم اومد. چی از این بهتر. همچنان واقعا خسته شدم، دروغ چرا زهر بزنم، خیلی خسته شدم، اما مسیری که باید بریم. ولی بچه‌ها انقدر طبیعتش خفنه که من واقعا بعضی اوقات الان داشتم میخورم زمین که واقعا بعضی اوقات اصلا گشنگی و اینا یادم میره، خستگی یادم میره، فقط منظره رو نگاه میکنم، باورت نمیشه. یعنی حتی من اصلا توجه نمیکنم که الان بگم استرس اینا داشته باشم یه خرس بیاد یا یه حیوانی مثلا جلوم سبز بشه. انقدر خفنه که فقط دارم طبیعت رو نگاه میکنم. تا چش کار میکنه سبزه. من دوست دارم زودتر برسیم به دشت لوت. دشت رو خیلی دوست دارم من. بریم ان شاء الله یه جا آقا میتونیم لیتس گو. محل بعدی که بهتونشون میدم جای کمپمون خواهد بود، مطمئن باشید. بچه‌ها الان داشتیم با مهران صحبت می‌کردیم و یه چیز جالب که متوجه شدیم اینه که خیلی وقت الان داریم راه میریم ولی استراحت نکردیم. اینا راست میگه. فکر کنم بدنمون عادت کرده. بدنمون کاملا عادت کرده. آره. دیگه می‌بینیم میگن سر شده، دقیقاً ما سر شدیم. بارون داره میاد. چهارم اگه گشنمون نشه فکر کنم روزی 20 کیلومتر هم راحت میتونیم بریم، ولی چون که گشنمون میشه باید ماهی بگیریم حتما. ولی بعدش اینه که حتی اگه ماهی هم گرفتیم بچه‌ها اینجا خودتون ببینید نه درختی از هیچ چی نیست و با چی آتیش درست کنیم. بارون شدید هم که داره میاد و همه چیزمون هم خیسه، یعنی همه چیزم هر چیزی که شما رو زمین می‌بینید هم خیسه و امشب فکر نکنم آتیش بتونیم روشن کنیم مگر اینکه برسیم به یه جنگلی که درخت داشته باشه. خیلی بارون شدیده. بچرخ بارون از این برمیاد. ببینیم که چیکار می‌کنیم. فقط من نگران پناهگاه امشب، یه جای خوب باید پیدا کنیم که امشب بتونیم پناهگاه بزنیم. بچه‌ها هر چقدر من راجع به طبیعت اینجا بگم بازم کمه. خودتون ببینید چقدر طبیعت اینجا قشنگه و اون دو تا کوه هم که اون پشت بودن اونا هم رد کردیم. بچه‌ها چون بارون شدید شد و دستکشام ضد آب نبودن بیرونشون آوردم داشتن خیس می‌شدن بعد دیگه نمیشد خشکشون کنه گذاشتمش توی جیبم. بعد اینکه موهام هم داشت خیس میشد زیپمو تا بالا کشیدم. ببین داخل لباسم عین حموم شده ولی بیرون سرده. الان هم ترک بخورم. جدی؟ آره. کمرم عرق کرده. دستام یخه، صورتم یخه، کلم گرمه. اصلا یه بدنم الان گرخیده. داستان چیه؟ من فکر نمی‌کنم زیاد مونده باشه. یعنی اگر که اینجوری که الان تا الان پیش اومدیم بخوایم بریم میتونیم زودتر برسیم چون اولش همش ما میستادیم استراحت میکردیم. بدن من که واقعا عادت نداشت ولی الان خیلی اوکی تر شدم. الان کور پشتی رو در میارم احساس میکنم یه تیکه از بدنم نیست. دقیقا احساس که خیلی سبک شدم. من تا حالا خیلی پیاده روی کرده بودم ولی تا الان توی همچین منطقه که راش خیلی بده، زمینش خیلی خیسه و بارون هم میاد، توی همچین منطقه اینجوری پیاده روی نکرده بودم خودش. بچه‌ها زمین خودتون ببینید، تو زمین اینجوری موقته
واقعا چالش خیلی سختی. و امروز تازه روز اوله. هنوز باید دنبال پناهگاه هم بگردیم. بلوبری هم باید بخوریم. باید به فکر ماهیگیری هم باشیم. چون که اگه ماهیگیری نکنیم از گشنگی میمیریم تا روز دهم. خب رسیدیم به محل کمپمون بچه‌ها. تنجایی که پیدا کردیم واقعا 1.5 کیلومتر راه رفتیم فکر کنم. از اون جایی که بودیم 2 کیلومتری راه اومدیم و رسیدیم به این قسمت. الان جایی که می‌خوام درست کنیم پناهگاهمون اینجا. لب دریاچه این بارون شدید داره میاد. ببینین خودتون توی آبو ببینین چه نمیدونم معلومه یا نه ولی خب دقیقا معلومه خیلی بارون شدید میاد. آره بذارین از نزدیک بهتون نشون بدم. اینجا لیزه یه ذره زمین. من باید خیلی یواش برم. اینجا میتونم خودمو دستمو بگیرم به درخت. اوکی میبینین بارونو بچه‌ها. بارون خیلی شدیده. اما تصمیم آبم چقدر زلاله آقا. آب خیلی زلاله. اگه بتونیم اینجا ماهی بگیریم که عالیه. الان میخوایم بررسی کنیم ببینیم که کدوم ایده هم نظریم با هم و دلایل اینکه آرمان میگه پناهگاه من اینجوریه و من میگم پناهگاه من بهتره چیه. اولو که آرمان من شروع کنم. آره دو تا روش داریم. روش اول اینه که ما یه چوب اینجوری بزنیم توی زمین رو میتونیم بکنیم. برزنتی که داریم رو میذاریم از وسط این رو. خب بغلاشو شروع میکنیم زدن تو زمین. دقیقاً این یکیه میشه چادر خیمه طور. دومیش اینه که میتونیم یه چوب اینجوری پیدا کنیم. چوبی که اینجوری پیدا کردیم حالت مثلث طور یه دونه اینجاش میشه، یعنی که یه اینجوریه درسته، بعد میاد اینجا یه دونه هم اینجوری میشه، یه چوب هم وسط میخوره، برزنت هم میاد روش. نمیدونم گرفتی یا نه. نه نگاه کن ایده خودت خوب بود. یه چوب اینجوری کوچیکه، یه چوب بالاش میاد، یه چوب پایین، این یه مثلث. خب دوباره یه مثلث دیگه همینجوری درست میکنیم. بعد اینا کنار هم قرار میگیرن. خب یعنی اینجوری کنار هم قرار میگیره. یه چوب هم از بالا میاد. خب برزنت رو میذاریم وسطش، همین ورش میبندیم همون ورش میبندیم. به نظر کدومش آسون تره و سریع تره؟ ببین اولیش آسون تره ولی نمیدونم اولیش بگی یا نه، ولی دومی قطعی تره و زمان بیشتری میبره. ولی دومی زمان بیشتری میبره و ما فکر نمی‌کنم اونقدر زمان داشته باشیم با این تفاصیل. ولی بریم. قبل از اینکه حالا چیز کنم، حالا ایده تو چی بود؟ من ایدم این بود که 4 تا، چون برزنتی که قرار رو سقف خونمون قرار بگیره مستطیل مربع طوریه، اندازه یه مربع، یه چوب اونجا یه چوب اینجا، اندازه مستطیل، یه چوب یه چوب اونجا رو بروش، یه چوب اینجا. برزنت رو روش پهن میکنیم، میبندیمش با کنافی که داریم. بعد ولی خب دیوارهامون 4 طرف دیوارهامون بازه. آره. و میتونه باد و اگه بارون از بغل بهمون بزنه، حالا داره اینجوری میاد بارون، از این ور بزنه خیس میشیم، از این ورم بزنه خیس میشیم. ولی اگر خیلی بلند بکشیمش کنار هم وسط بخوابیم ممکنه بارون اصلا خیسمون هم نکنه. ولی خب دیواراش بازه فقط. خب تو خودت نظرت کدومه؟ هر کدوم که بهتره. من میگم اولیو که یه چوب میذاریم وسط رو تست کنیم چون هم سریع‌تره. اگه نشد چوب یه دونه داریم، 3 تا دیگه پیدا میکنیم، ایده‌های بعدی رو میگیم. آره. Let's go. یا علی آقا بریم اول چوب پیدا کنیم. برو بهش بسر. آقا ما رسیدیم به یه جایی و اینجا چقدر باحال و خفنه. خودتون ببینید بچه، اینجا پر از مرداب و رودخونه است و این دو تا سنگی که اینجا هم خیلی باحاله، نه خیلی خاصن، خیلی خوشگلن. یکی استایلت کامل تغییر کرده. یه روکش انداختیم رو پول پشتیش، کاملا تغییر کرده. آره شبیه بتمن شدم از پا شبیه بتمن شده. خب آره چه سنگای خفنی خداییش. ببین پایینم پره. آره خداییش بچه عجب سنگای خفن. بچه من تا الان همچین سنگایی تو زندگیم ندیده بودم. خودتون ببین روش کاملا مشکیه، انگار شهاب سنگ لامصب. ضعیف هم هست. وای این بهترین چیز برای پناهگاه ساختنه. ولی خب امسال چالشمون فرق داره، امسال امتیاز نمیگیریم. با این میشه راحت پناهگاه رو ضد آب کرد اگه زیاد بتونید ازش بکنید. این قسمت سنگ خشکه، این به این معنیه که بارون نمیزنه به این قسمت و بریم و بشینیم و یه ذره استراحت کنیم. خب آقا همینجوری که میبینید آفتاب در اومد. یه نیم ساعتی دنبال چوبیم و متاسفانه نگاه کنید حتی تا اون پشت ما رفتیم ولی خب نه شاخه شکسته پیدا کردیم نه چوب پیدا کردیم. نمیدونیم چیکار کنیم. من یه چیزی دیدم اینجا ولی این فکر میکنم این خوبه آرمان، خوب هستا ولی
خیلی شاخه داره. شکسته هایی. همینو باید مجبوریم شاخهاشو قطع کنیم. گناه داره ولی خب مجبوریم. یه ذره دیگهش خیلی شاخه و برگاش زیاده. هولی شیت چقدر بزن شاخه ها رو بزن. الان این مشکل رو حل کردیم. مشکل آتیش رو چیکار کنیم؟ یه دونه چوب من ندیدم تو این جنگل. یه کاریش میکنیم آجی، بازم میگردیم برای چوب، بازم میگردیم، اشکال نداره. من 5 تا درخت دیدم تو مسیر شکسته بود ولی خب خیلی کلوف بود، بعدم سنگین بود نمیتونستیم این رو با خودمون بیاریم. حالا اینو اول چیز کنیم ببریم، آره بعد یه فکری اول پناهگاه رو درست کنیم. بزن پس اضافه‌اش زده بارون نمیاد، پناهگاه رو درست کنیم بعد بریم دنبال داستان چوب. برو بریم. نتیجه بگیم که این درخت شکسته بود و دیگه چاره‌ای نداشتیم برای قطع کردنشون. هم الان تو شرایط بقا هستیم واقعا. نیم ساعت مدام گشتیم دنبال چوب و یه دونه چوب پیدا نکردیم. پناهگاهمون رو اوکی کنیم دنبال چوب بعد برای آتیش بگردیم. اسکو بریم. خیلی ناراحت شدم از این درخت ولی بریم که سرپناهمون رو درست کنیم و بتونیم امشب و اینجا سر کنیم. حدود 12 کیلومتر هم راه رفتیم، درسته؟ آره 12 کیلومتر راه رفتیم و اینم سرپناه‌های ما. حدود 500-600 متری اون اطراف رو ما گشتیم ولی خب درختی که تونستیم پیدا کنیم همین بود که شکسته بود. ما هم اطرافش رو زدیم شاخ و برگاشو و این نتیجه کار شد. آقا یه آپدیت جدید و یه مشکل خیلی بد دیگه. تو میدونی مشکل بد منه کجا؟ خیسه زیرم بالام پایین. من هیچ چیزی که برام مهم نیست، واقعا برای من دیگه هیچی مهم نیست. چیزی میریم همین. میدونی چرا؟ چون که کوله پشتیم از پشت کاملا خیس شده. نگاه کنید. مال منم خیس شده ولی مشکی بیا خیس شده. هولی شیت. بعد این آب از تو این ابر نمیزنه بیرون. یعنی تا روز 10 کوله پشتی من باید خیس باشه. نه شلوارم چون داره خیس میشه. خب بارونی داری؟ مجبورم شلوار بارونی رو بپوشم با وجودی که دیگه خیلی بپوش، باید بپوشی. بچه ها خدا رو شکر قدرت چرا گاشتیم؟ قدرت من نذاشتم. خود جدی من قدرت اون پایین گاشته بودم. بچه ها خدا رو شکر تو این چالش هممون یه دست لباس اضافه هم آوردیم، چون که دیگه واقعا 10 روز آدم با یه شورت نمیتونه بگرده و از لحاظ بهداشتی بده. از لحاظ بهداشتی بده. آره بعد چیز خاصی هم ثابت نمیکنه تو چالش. مثلا خب 100% آدم تو 10 روز هم میتونه با یه شورت و با یه تیشرت و شلوار چالش ادامه بده، ولی خب بهداشت از لحاظ بهداشتی درست نیست. مثلا من خودم الان حدس می‌زنم که پس فردا لباسامو عوض کنم، یعنی 2 روز می‌خوام عوض کنم و بعد بشورم. شلوارو که نه ولی شورتمو مجبورم بشورم دیگه. بشورم عوض کنم و همین که تو این شرایط آدم بتونه شورتشو خشک بکنه بعد از اینکه شسته، همین که آدم بتونه، همینم به نظر من یه چالش خیلی بزرگه و به نظرم تصمیم خیلی خوبی بوده. آقا من شلوارم آوردم بیرون. خب این بارونیه. شلوارم یه آپشن خوبی که داره بذار بهتون نشون بدم. کسایی که پارسال دیدن که میدونن ویدیو رو، این همون شلواره است. اینم همون شلواره است. خیلی راحته. بذار تکیه بدم اینجا. آره تکیه بدرم. خب اینو همون اول باید تنت می‌کردی. خب گرم الان خیس شد یا بعد خوش به حالت. بچه شلوار فیفی حالا زده بارونی داره ولی من این شلوارم بارونی نیست و اینجاش هم کاملا خیس شده. ولی فدای سرتون، من هیچ مشکلی ندارم. باسنم هم خیس شده ولی من هیچ مشکلی ندارم با این شرایط. میتونم کنار بیام. به نظر من سازگاری بزرگترین عامل بخاست. تو خدا مریض نشو. نه من مریضم بشم ولی این چالش ادامه میدم. خیرت راحت. جدی؟ یس. گیواب واسه من بچه‌ها واقعا آپشن آخره. اصلا گیواب نمی‌کنم. البته امیدوارم که اصلا گیواب نکنم. به نظر تیمای دیگه دارن چیکار می‌کنن؟ به نظرم الان آخه لوکیشنشون رو
نمیدونم، ولی اگه جنگل باشه دارن دنبال چوب میگردن آتیش روشن کنن. بچه اونجایی که گذاشتنشون واقعا درخت زیاد بود. آره درخت زیاد نمیدونم. بود ولی بقیه شما ندیدیم. این که چجوری میخوام به مقصد برسن و من نمیدونم. مسیرمون که واقعا فقط زیبایی داره و آذوقه خیلی کم داره. چیز دیگه نداره. آره آذوقه خیلی کم داریم. داره نه نمیدونم هیچی. آذوقه خیلی کم داریم و تمام این بوت‌هایی هم که اینجا میره همه خیسن. باهاشون آتیش نمیشه درست کرد. بچه من شلوارم که پوشیدم اینجوری بغلش اینجوری زیپ داره، اینجوری میکشی پایین تمام شده رفت. یعنی دیگه اصلا نیاز نیست چه می‌دونم بیرون بیاری بپوشی. این ور باره اون ور باره، اینجا هم چسبشو میزنی و کفشت هم آب می‌کنی. ایزی. خب آرمان مسئله بعدی الان که ما میخوام اینجا بخوابیم توی این زمین صافترین جاشو باید انتخاب کنیم. اگه دقت کنی اینجا خیلی ناهمواری داره ولی تنها جایی که صافه اینجا. من میگم که اینجا رو سوراخ کنیم یا اینکه نظرتی که اینجا رو سوراخ کنیم اینطوری بزنیم. اون کدوم ایده رو بریم؟ اولی چوب وسطه؟ چوب وسطه. اوکی. جایی که سوراخ میکنیم اینجا باشه یا اینجا باشه؟ اینجا باشه؟ آره. اوکی پس بیا. خب بچه‌ها برای ایده اولی که داشتیم شما باید کف این خیممون یه دونه حالت برزنت مانند بندازیم. اگه بخوایم چوبو بذاریم که تک باشه باید برزنت رو وسط پاره کنیم. چیزی که هست این کار باید انجام بدیم اول آخر. بریم لیتس گو. بچه‌ها بالاخره رسیدیم به قله کوه. فقط شما اینجا رو ببین. وای چقدر خوشگله. این رو ببین. خدا همینطور. حال کردی درست آوردمت؟ حال کردی؟ حال کردی؟ خیلی حال کردم. برو یه آبم بیار که دیگه خیلی حال تو مسیرمون یه دردشی دیگه هست همین پایینه. بریم اونجا آب بیاریم که منو کلی تشنه. بریم لیتس گو. باب داره میبره منو. میبینم دیگه از حجم موهای من که داره چجوری میشه متوجه میشید که چقدر داره باد. بچه همجوری که اومدیم جلومون 6 تا گوزنه. 6 تا. دوتاش این وره. حالا با این گوپرو دور مشخص نیست. مهران داره فیلمشو واسهتون میگیره. دوتا هم سمت چپ هنا میبینی؟ آره 3 تا راستن دارن میرن پیش اون دوتا. 4 تا راستن. آره راست میگه 4 تا. خیلی دوتا هم اینجا خوشگله. چپن. دوتا ماده چپن 4 تا نر راستن. میتونیم نزدیکشون شیم؟ میتونیم بریم ولی جلوتر، میرن. شاید دارن میرن. بریم شاید سر راهمون دوباره دیدیمشون. خیلی خوشگله. 6 تا دورن. خیلی خوشگله. یعنی من تو عمرم اینقدر گوز ندیدم که الان دیدم. نزدیکشون بشی آره. چیکار میکنن؟ ببین اگه ماده که زیاد خطر نداره ولی نر اگه مثلا عصبانی شه با میاد حمله میکنه بعد با شاخ میتونه بزنه. آسیب میبینی یا همینجوری؟ دیگه بعد بری پشت درخت مرخ خواهی میکنی خودتو یه جوری. درخت هم نداریم بچه درخت هم خاطر نداریم. مستلبات. ولی خب اگر فکر کنم اسپری خرس داریم. قسمت جواب اول تا من بقام اونو بیرون بیارم. نه بابا چاقو هم هست. بعد اگه ببینم با حمله امشب کنه گوشت گوز آفرین می‌خوریم. امشب گوشت گوز داریم. این نکته می‌خواستم بهتون نشون بدم بچه‌ها نگاه کنید. ما الان خب تو مسیر داریم میریم و این قسمت رو ببینید چمنزار و اینا نیست، اینا همش مردابه که خیلی باید حواسمون باشه که نریم داخل اینا. هولی شیت آقا من میدونم که کم کم دارم اذیتتون میکنم ولی خودتون ببینید که چقدر گوز اینجاست. هولی شیت. 1 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا 9 تا 9 تا گوزن دیگه. بعد همشون دارن ما رو نگاه میکنن، یعنی متوجه حضور ما شدن. اصلا باور نمیکردم این همه گوز ما بتونیم اینجا ببینیم. بازم میگم خدا رو شکر که ما این گوشی ها رو آوردیم برای فیلم برداری وگرنه درست نمیتونستم بهتون نشون بدم. خب بچه این برزنت ماه. اما میخوام دقیق وسط باید. خب بذارش رو زمین. بذارش زمین. خب وسط این برزنت میشه
اینجا. نه با دست اول فشار بده. نه سوراخو پیدا کن. وسط خود پارچه رو اول باید پیدا کنی، نه سوراخ. اوکی. بعد دو سوراخ تنظیم کن. آقا به نظرتون ما چی داریم توی این سوراخ؟ من حدس می‌زنم یه دونه خرگوش. ببینید شکار کردن تو این چالش ممنوعه به جز ماهی و یه روای تله ایجابی ساختیم. البته دلم نمیاد خرگوشو بکشم، گناه داره. حیوان قشنگیه. بچه‌ها هوا داره کم کم تاریک میشه. خدا رو شکر بارون نمیاد و فکر کنم کیفم سنگینه اصلا. خیلی سنگینه. نمیشه نشست، یعنی باید تکه بدی، اصلا نمیشه اینجوری نشست. حالا تادی کم کم باید به فکر این باشیم که یه پناهگاه بسازیم و بعدش باید نقشه رو دوباره باز کنیم و یه حساب کتاب بکنیم ببینیم که چند کیلومتر تا الان اومدیم. موافقی هم تیمی رفته رو حالت خلصه. یعنی من برم دنبال یه جای مناسب برای پناهگاه امشب؟ با هم بریم. ما که با هم میریم ولی انجام بدیم به نظر. آره به نظر الان وقتشه چون که خیلی ما امروز اومدیم. تاریک میشه. من خودم حدسم اینه که بیشتر از 10 کیلومتر اومدیم و واقعا شاید باورتون نشه ولی خیلی گشنمه. پارسال روز اول اصلا گشنم نشد ولی امسال خیلی گشنمه. اصلا وقت نکردیم درستایی بلوبری هم بخوریم. بچه‌ها برای اینکه این سفت بشه خب باید ما چند تا چوب دیگه اضافه کنیم. بزن قشنگ. آها حل گرفت. خب بچه‌ها آره بذار تو سر اینم بزن. برو بزن. عالی. آره بهتر. خوبه واسه. خب بچه‌ها چیزی که ما درست کردیم اینه. الان برزنته میاد رو و بقیه برزنت‌ها احتمالاً اینجوری تیکه تیکه میاد به حالت خیمه تور. بالاخره آفتاب در اومد. یس بعد از این همه بارون داره شب میشه بعد آفتاب داره. آره باورم نمیشه اصلا آفتاب نداشتیم. عجب منظره ای ما داریم اینور. هولی شه شاید اینجا خوشگله. بچه ما الان دنبال پیدا کردن یه جای مناسب برای کمپیم و اصلا کار ساده ای نیست چون که این سمتا رو خودتون ببینید اصلا سنگ بزرگ وجود نداره. درختم که اصلا باید فراموش کنیم. ما نیاز به یه سنگ بزرگ داریم الان که بتونیم کنارش با روکشی که داریم پناهگاهمون رو برپا کنیم. آفتاب در اومده لباس دارم میپزم. تیمیت منو میبینید داره از گشنگی بلوبری میخوره. آخه من برام سوال بلوبری کجا تو میگیره؟ شاید یه ذره من بخواد سیر کنه. خیلی بلوبری میخوره ولی این بلوبری نیست، این کرانبریه. تلخه هنوز؟ نه هسته داره میخورم ولی هسته رو باید فوت کنی دیگه. چرا من با هستش خوردم. جدی؟ آره. اوکی. اما سوسول نباش ما تو جنگل هسته رو خوردیم. آرمان تا اینجا کارش شد. حس میکنم میدم مسخره است ولی حسم میکنم اوکیه. یه حس دو جانبه ای دارم. آقا مسخره‌مون نکنید حالا ما یه خورده دیگه آره ماه اینجا بمونیم. شاید بلد نباشیم. ما برای یک شب پناهگاه میخوایم دیگه. 100 شب نمیخوایم. آرمان این برای کردم باید بگی به من. این برم که بگی. و بیا این برام بیا.
آپدیت جدید. آقا یه بارون به شدت وحشتناک گرفت که این دوربینی که الان دارید می‌بینید اسمو دیگه. آرمان دوید دوربین رو جمع کرد. گوپرو اونور، ساکامون اونور خیس شد. بعد من این چی میگن روکش ساکم که ضد بارونه رو نیاوردم دیگه، باید پیداش کنم. واسه همین نتونستیم خیلی جا رو مثلا دقیق فیلم برداری کنیم، ولی چیزی که الان با اولین ایده با هم دیگه درست کردیم اینه. نگاه کنید. میخ زدیم همون یه چوب وسط، فقط هیچ چیز دیگه ای نیست. اینجا رو بستیم، اینجا رو بستیم. اره رو بردارم. اینجا رو بستیم بچه‌ها، نگاه کنید. یه همچین حالتی شد. خب اینجا رو هم بستیم دیگه. از بغلا خیالم راحتی که باد نمیاد. اینجا رو چون می‌خواستیم جلوش باز باشه، یکیشو بستم به این درخت، یکی دیگه‌ش هم با کناف بستم به اون درخت. حالا اون یه ذره فاصلش بیشتر ولی مجبور بودیم. و چیزی که داخل این کمپ اینه. اوه کلاً چقدر طول کشید؟ یه رو 20 دقیقه رکورد زدیم. خب آره برای یه شب. خب میدونم حالا شاید اونقدر رو خفن نباشه، ولی خب انرژی از اون نگرفت اونقدر. توی یه رب تونستیم بزنیم. حالا اگه بارون نمیومد شدید همه‌شو براتون فیلم برداری می‌کنم، ولی فردا که روز دوم بشه با امید خدا دقیق‌تر براتون فیلم برداری می‌کنم. ولی چیزی که زدیم برای یک شب موندن توی یه رب درست شده و عالی ترین چیزه به نظر من. نظر تو چی آرمان؟ حله. خب آقا بریم ما یه ذره اینجا رو هم باید تمیز کنیم. اینجا خیس شد، نگاه کنید بارون اومد همه رو خیس کرد. الان نمیدونیم چیکار کنیم. اینجا رو یه ذره خیس شده، اینجا رو تمیز کنیم و ساکامون رو بذاریم، وسیله‌مون رو در بیاریم و آرمان بریم چیکار کنیم؟ غذا جمع کنیم. آتش خیلی حاجی، آتش خیلی مهمه. من که خودم فکر نمی‌کنم آتش بتونیم روشن کنیم، ولی خب ترای می‌زنیم، سعی می‌کنیم. هیچ چیزی نشدنی که جمع کردم گذاشتم تو کیف. آره ولی تلاش کنیم یه چیز شغل نداریم. بزرگ کنده اینا یه تیکه داریم و بریم یه سری درخت شکسته پیدا کنیم. بریم به امید خدا بریم، چون اینجا هیچ چی نیست. تو فکرم بود اینجا ماهیگیری رو شروع کنیم توی همینجا، چون خیلی آبش زلاله و مطمئنا میتونیم ماهی بگیریم. اینجا یه تیکه حالت ساحل توره، نمیدونم اونجا بتونیم من و آرمان بریم اونور، شاید هم نتونیم بریم اونور، ولی قطعا اینجا یه ترای ماهی میزنیم ببینیم که شاید. چون آرمان به نظر داره اینجا ماهی؟ نمیدونم عمقش خیلی زیاده، فکر کنم باشه. احتمال میدم منم باشه، چون این رودخونه خیلی رودخونه بزرگیه، از کل سوئد رد میشه این اگه اشتباه نکنم. آره چون توی نقشه رو که نگاه کردم دیدم این رودخونه از کل سوئد آره رد میشه. احتمالاً ترای واسه ماهی هم بزنیم، ولی قبلش آتیش اولین چیزی که ما بهش احتیاج داریم، چون وقتی که تاریک شه ممکنه که تازه حیوانات وحشی بزنن میرون. و خدا بخیر کنه امشبا. لیتس گو بریم واسه آتیش روشن کردن. خب آقا آفتابمون هم رفت و ما دیگه واقعا امروز خیلی پیاده روی کردیم. الان یه دونه سنگ جلومونه، تصمیم گرفتیم که اینجا رو بکنیم پناهگاه امشبمون. یس. از اینجایی که اینجا اصلا چوب نیست مجبوریم که از این سنگا استفاده کنیم. البته این نشونه خیلی بدی الان. یعنی نشونه که نه، ولی خب خونه آدم که نباید کثیف باشه. برای یه نفر خوبه، برای دو نفر واقعا نمیدونم. اوکی یه راه حل دیگه که زد به ذهنم اینه که اینجا کمپ بکنیم و پناهگاهمون رو نزدیک به این سنگ ببندیم. ولی اینم ایده بدیه. بچه‌ها ما اره آوردیم چون که حد زدیم اینجا جنگل هم باشه، درخت هم باشه، ولی کاملا سورپرایز شدیم چون که اینجا نه درخت هست نه جنگل. الان ما فقط یه دونه روکش داریم 3 در 3 متر، چادر مسافرتی و اینا تا آشغال هم نداریم و واقعا الان یه جا برای کمپ پیدا کردن کار خیلی سختیه. ایده بعدی که زد به ذهنم اینه که ما این جلو کمپ کنیم، یعنی روکشمون رو پهن کنیم و از این سنگ هم عنوان سرپناه استفاده کنیم، ولی خیلی کوتاست، خیلی کوتاست، به درد نمیخوره. آقا من و فیفی همچنان دنبال پناهگاهیم و هوام داره کم کم تاریک میشه. مشکلی که ما داریم اینه که واقعا نمیدونم کجا باید بخوایم، نمیدونم چیکار کنیم. دوستا اینه که ما چوب نداریم، چوب خودم که گم کردم. آفرین مهران، کار خوبی کردی، دمت گرم. و تنها راه حل ما اینه که ما که بغل این سنگا بخوایم، ولی اینا بلندیشون خیلی کمه، یعنی اینجوری مجبور میشیم اون روکشی که داریم و بگیریم روی خودمون مثل کیسه خواب و این اصلا با عقل جور در نمیاد. چه کنیم فیفی؟ هوام داره تاریک میشه ولی بریم جلوتر، نهایتاً ریسک میکنیم دیگه. چی به بعد همش سنگ زیرمون. میگیریم جلو، اگه جا گیرمون اومد، اگه نیومد دیگه نهایتاً روکشو میگیریم رو خودمون. تا صبح راه میریم. روکشو میگیریم رو خودمون. ایزی. تمام شد رفت. ولی واقعا هدف ما این بود که امروز مثلا چه میدونم قبل از اینکه آفتاب بره خونمون رو درست کرده باشیم. خونمون
آفرین خونه‌مون رو درست کرده باشیم یه هتل 5 ستاره، ولی متاسفانه به این هدفمون نرسیدیم. آره و مجبوریم بریم تا یه جا بتونیم یه سنگ خوب که جای خوب برای پناهگاه پیدا کنیم. این دوتا گوگلی هم دقیقاً همینجا روبروی ما و دارن به ما نگاه میکنن. هلو هی سعودی‌ها به سلام میگن هی دیگه منم یاد گرفتم، به گوزناشون میگم هی. خب بچه‌ها خیممون رو زدیم، حالا درسته خورده جالب نیست. الان داریم میریم به سمت یه جایی که هم چند تیکه سنگ پیدا کنیم برای دور آتیشمون، هم چوب پیدا کنیم برای آتیشمون. اون چند تا تیکه تنه درختی که دیدید و که با خودمون آوردیم خشکه خدا رو شکر. اون موقع حالا قبل از اینکه پوست درخت چند تا پوست درختی که آوردیم و منظورمه خدا رو شکر خیس نشده اونقدر، فکر می‌کنم بتونیم آتیش روشن کنیم. حالا یه ترای باید با چخماق بدیم به امید خدا بشه. الان هم داریم میریم دنبال چیزایی که بتونیم گفتم. Let's go. من میگم این ور رفتیم یه بار واسه چوب، بیا از این ور بریم. اینجا من یه شاخه دیدم شکسته بود بکنم. اون ور بود؟ نه اون ور دشت منظورته؟ برای همین دشت بود، نمیدونم کجا دیدم ولی دیدم. فکر کنم اون جلوه منظورته. اون جلو؟ آره فکر کنم. آره همونه. بیا آقا منظور آرمان این بود. شت اوکی شکسته شکسته هم اما از اینجا بزنمش میتونی؟ برو. هیچ برگ و درختی نیست. آره اینا خشکه. مال اون اوکی. نیست. این مال این. میدونم. اوکی. یس برو بزن. این چقدر پوکه؟ آره بکن فرده رفت. عالی. فکر کنم خیلی اون زیرم چند تا هست. آره اینو بگیر من برم سراغ. واسه من برم. برو اینو تنظیم کن. یه ثانیه واسه اینو بذارم تو مسیر. اینم افتاده. شکست اصلا دیدی؟ آره. خیلی خوش. بی زحمت اینو بگیر. این یه تیکه رو ببینم. آها شکست. خیلی ناخوشگه. آره حالی فقط روش خیسه یه ذره. این خشک شکسته با دست راحت جدا شد دیدین. این هم یکی اینا خشکن عالی‌ان. خب بچه خدا رو شکر یه مقدار چوب پیدا کردیم. الان میریم استارت آتیش رو میزنیم تا بریم بازم بعدش چوب پیدا کنیم. ای بله آرمان چش عقاب تیزبین. من اینو ندیدم اصلا. من دیدم. Let's go. بریم آتیشو اول بپا کنیم. دقیقاً وقتی که آفتاب باید باشه نیست، زمانی که نباید بشه. الان ما داشتیم کار میکردیم، پناهگاه رو میزدیم، بارون شدید زد. بعد الان دوباره آفتاب، یعنی 5 دقیقه بارون شدید، 5 دقیقه افتاد. ولی تو فقط بتاب آفتاب جان. تو فقط بتاب. جان خیلی حال میده. وسط بریم آتیش رو روشن کنیم. نزدیک قطب شما این آفتاب واقعا نعمته. آره خدا. نمیبینین اصلا تو قطب شما آفتاب نمیبینین. بریم چوبا رو ببریم بچه‌ها، بریم چوبا رو ببریم و آتیش رو بپا کنیم به امید خدا. آتیش هم فکر کنم یه ساعتی وقت ببره با چخماق بخوایم بزنیم. بریم فعلا. آقا ما هم یه چیز دیدیم که واقعا نمیدونیم چیه. فکر کنم پشم گوزنه، امکانش هست. و جالبه که ما یه گوز سفید هم دقیقاً همون قسمت داریم. 3 تا شدن. نه همچنان دوتون فکر کنم موردید پشماش ریخته. الان نم بارون هم داره میاد. فیفی یعنی واقعا با پناهگاه باید عجله کنیم. بچه‌ها ابرا رو ببینید عین نقاشی هست. آره خدایش خیلی خوشگله. آقا اینجا به نظرم بهترین لوکیشنه برای خواب. حالا فکر کنم مهرا رفت سنگ بعدی هم چک کنه ببینه چطوریه. پس ببینم این ورشو. اوه نه تو شیب خیلی بده. چی کار کنیم؟ سنگ بده بریم جلو. کنکل این سنگه. میریم جلو. چی؟ نه بابا تو شیبه. هوا داره تاریک میشه. تاریک هم بشه سرد میشه. بعد ما هم اینجا جلومون رو درست نمیتونیم ببینیم. بعد پر از آب و زمین بده. اصلا نمیشه تو شب رفت. الان باید سریع بریم. کوله هم دهن کمرمو سرویس کرد. یعنی نمیدونم الان 55 کیلو هم کوله گفت تقریبا 10 کیلو، یعنی 1/5 وزنم تقریبا 1/5 میشه چند کیلو؟
کیلو. آره 1/5 مغزم دارم، 1/5 مغزم وزنم. بچه‌ها من دیگه دارم رد می‌کنم، خیلی گرسنمه. 1/5 وزنم منظورم بود، رو دوشمه. بریم مادم بگم 1/5 وزنم، میگم 1/5 مغزم. گشنته خیلی مادم که گشنش میشه اینجوری میشه. بریم. این سنگم خوب نیست، داره سرد میشه. دقت کردی؟ اونم خیلی سرد. هر چه سریعتر باید پناهگاه رو بسازیم که حداقل باد بهمون نخوره، بریم تو کیسه خواب، چون که آتیش هم نمیتونیم درست کنیم. بعدیش اینه. بریم. Let's go. نظر درباره این چوبه چیه؟ بریم. نظر درباره این چیه؟ میانه زده پوکه ولی خوب خشکه. آتیش با این میگیره. برای آتیش بکنم بتونیم یه حرکتی آره بزنیم. میتونیم. ولی پوکه. نه اون رو تو ریشه است، ولش کن. نظر درباره‌اش ولش کن. اینا رو ولی برمی. آره اونا رو بردار، واسه داخلش خیلی خشک و پوکه. برو. پاره شدی. یه ساعت دقیق نشستیم، حالم داره بد میشه. پناهگاه کاش همش پناهگاه بود. یاد خسته شدی باز بزن من بزن. گرفت؟ خاموش شد. عمرن گرفت؟ داره پشما. نه تو رو خدا خاموشش نکن. بگیر. وای آرمان وای نشد؟ آره خاموش شد. تا من ترک کنم خسته شدی هست. ها؟ آتیش تو را بندازی آجی. چی دارم شعله آتیش میبینم دیگه. بگیر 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 جان مادرت بیشتر. جا بده بده. فکر میکنم به آرزوم رسیدم. این کاش از خدا چیزی دیگه می‌خواستم. این است خودروی ملی. دمت گرم. پشا رفتن همون لحظه اول، گفتن دیگه اینجا جای ما نی. حاجی واقعا خستم بچه ها. دارم حال میرم انگاری. هیچی غذا نریم. غذا چه غلطی کنی؟ اول آتیش مهمه وایسا. گرفت حاجی. یس. برو درسته. بابا نیست. 2 ساعت همینجا میشستیم، الان خورشید داره غروب میکنه. 2 ساعت همینجا میشستیم با چخماق میزدیم. دونت وری. پوست این پوستا عالی ان اونجا که جمع کردیم بهت گفتم. تجربه. آرمان یکم بیارش اینورتر تا هنوز زیاد نشده. بذار این چوبا این ذره ترن. بذار خوش شدن روی این بذارم. خوش شدن. بده من دستکش دارم. بده. بیا. دمت گرم حاجی. دمت گرم ناموسه. چکرم. گوشت نی؟ خره در پل گذشت آتیش دیدی؟ گشنه نه. بریم ماهی بگیریم. حاجی ست ماهیگیری که به ما دادن اصلا من بلد نیستم باش کار کنم. آموزش بهم داد ولی ترای نزدم که ببینم چه جوریه. الان نمیدونم. باید 100% امتحان کنیم. وای خدای شکرت. خدای 100,000 مرتبه شکرت به خدا. این آتیش بعد از 2 ساعت واقعا این آتیش بهترین چیزی بود که میتونست امروزمون رو بسازه. باز حالا با گشنگی میتونیم یه کاری کنیم ولی با پشو نمیشه. هیچ پشه دیگه نیست اینجا. اینا میبینی هنوز میبینی؟ بیا نزدیک ببینه دوربین. میبینی؟ اینا هنوز خیسن. آره. همشون دارن آبای داخلشون تازه داره تبخیر میشه که خوش بشه بعد میسوزه. اینا که الان داره میسوزه اینا همون پوستاست بیشتر، یعنی هیچ چوبی هنوز آتیش نگرفته. که پوست بسوزون بذار رو این، خب بعد آتیشه رو بنداز این. اوکی این پوست
پوسته. چون خیلی بهتره، خیلی نزدیک پناهگاه شده. از اون پوستای بغلت، اونای خشکایی که آوردیم خودمون. آها اوکی. اینجا یعنی خاموشه واسه روشنشه. خاموشه خودمو دارم. بذار خود نکن خفش میکنی. همون روی بذار رو. آفرین. تمام شده رفت. دارم بچین روش ولی جوری که خفه نشه. این پوستام اینا از آتیشسان بهتره، میدونی این پوستا. اینو میذاریم برای بعد اینجا ذخیره. بغلش بذارم خوش شکم بگیری. از اونا هم بیار. اوکی بذار بگیره دیگه خفه نشه. نظرت چیه؟ خوش نمه. بذار زیرشو چیز کنم، فوت کنم. به پاد نسوزه کاپشنه. حالا بگیر. برای این آتیش یه دونه باتری گوپرو رو کامل استفاده کرد. جان بسوز. چوب بسوزه بابا، همش داره پوست میسوزه. دهن سرویس. آتیش باید پوست این چوبا بسوزه. این مغز این چوبا رو نگاه کنید. میدونی مغزشو؟ خواهی مغز اینو بخوری؟ غذا نیست؟ لباسه دهنت سرویس. مرحله آتیش روشن کردن با موفقیت انجام شد. الان اصلا انرژی ندارم، واقعا دارم میگم، یعنی پارم. نمیدونم شاید یه ساعت دیگه بخوام تو این قلاب ماهیگیری رو سرهم کنم، با آرمان یه ترای بزنیم برای ماهیگیری و همین. چکریم پر انرژی. آج آرمان برو بریم لیتس گو. Let's معلومم از لای دودا. شما از لای همه چی معلومی. اینقدر اوعد داری. چکریم یه چند ساعت دیگه خدمت میرسیم دوباره. او مای گاد بچه‌ها ببین اینجا رو چقدر خوشگله. وای خیلی خوشگله. آفتابم داره میره، ابرا هم دارن میرن. ما هنوز جای خواب پیدا نکردیم. آقا تصمیم گرفته بودیم بیایم این سنگه، بعد یهو اونو دیدم. حالا نمیدونم زیرش چطوریه. به مرام گفتم بره ببینه ولی نمیدونم میشه خوابید یا نه. به آقا چه خواب پیدا کردیم؟ بله ما محل پناهگاه امشبمون هم پیدا کردیم. یه سنگ بسیار بزرگ. من بعد از چند ساعت میخوام کلوپ پشتی ما درارم. آو آزادی. شونم داره میترکه بچه. این شونم خیلی داره درد میکنه. کل کتف و کمرم و پام درده. نمیدونم تکون بخورم. بر وقت زیبا آقا بریم برای نصب چادرمون شروع نصب میکنیم. یه ایده دارم. ایدم اینه که باید بری اون بالا وصل کنی به پایین. بدون کوله پشتی شاید راحت آدم اینجا باشه. خیلی انگار آهویی. بچه ما این گیره ها رو باید پشت سنگ میزنیم. میره تو زمین؟ چرا که نه؟ یه دونه اینجا. زمینش خیلی شله، امیدوارم که در نیاد. از صبح تا الان باد داره از اون ور میزنه به این ور. الان که ما اومدیم زیر این سنگه که باد از اون ور میاد به این ور چیز نشیم، یخ نکنیم، الان داره از این ور میاد. مهم نیست. خدایا پناهگاه بسازیم میگه نمیاد. آرمان همینجا گیواب. آقا انقدر نشست پای آتیش چشاش اشک شد اصلا. دود انقدر خوردم. مثل سگ گشنمه.
و منو بخور. ماهی داره به فکر نمی کنم ماهی. ببین من الان اومدم اینجا بکن دقیقا نری تو آب که نمیرم، ولی اینجا میتونم وایستم دست بستم و بشورم آب پر کنم. عمقش هم اونقدری نیست که بخواد بره پایین. میتونیم نمیدونم خیلی دوستش من خیلی سرده واسه شنا کنم. گفتم برم بذاره تنو بزنم به آب تارزانوار برم تا اونجا ولی نمیتونم. ببین من اگه برم تا اینجا بخوام شنا کنم موج منو برده برده نروژ. نروژ هم میبینیم سر نقطه. خیلی دوستشم برم اون وسط خیلی خوبه ماهیگیری ولی نمیشه. اینجا من ندیدم ماهی. سرده، اگه سرد نبود به خدا میتونستیم تا کمر بریم تو آب. الان نگاه کن حتی وسط چمپیونزکای من فکر نمی‌کنم بتونم اینجا ماهی بگیرم. میتونید ببینید یا نه؟ می‌کنید؟ این شیشه میمونه. امشب بدون شام بدون نهار فردا بلوبری بغل کنیم، یا میتونیم بریم چند بلوبری بکنیم آبجوشی بلوبری درست کنیم. بلوبری رو پیدا کنیم. دقیقاً داشتم به هم فکر می‌کردم چقدر از جلو رد شد نچیدیم، چه اشتباهی کردیم. تو گفتی البته آرمان گفت بچینیم، گفتم میریم جلو هست دیگه، نمیدونستم نیست. من واقعا حاضرم امشب و بدون غذا سر کنم. فردا چیکار کنید؟ 15 کیلومتر ولی کفشام خیسه، جورابام خیسه. آره. تمام آرمان چند بار افتاد اینجا پاهاشم رفت تو گل. آره الان داستانی که اینو باید خشکش کنیم. میخوای یه دونه حالت چوب لباسی طور درست کنم که آویزون کنی کفشاتو که خوش بشه؟ رو همین بند پناهگاهمونم میتونیم پهن کنیم. بالاش بنده از بالاش آتیش تقریبا رد شد. بنده نگه نمیداره اونقدر سنگینو. کفش نمیخوام بذارم، شلوار. جوراب شلوار شاید، ولی کفش اصل کاریه. کفشو به نظر من الان میام یه کاری میکنیم. بگی من بیام بالا یه کاری یه حرکتی. بچه‌ها الان اومدیم دوشکامون رو باد کنیم. دوشک اینم باز شده بود اصلا، درش خراب بود. وای قبلیه رو اومدیم باز کنیم نفسم گرفت. این یک چطوریه؟ داره شب میشه، هوا خیلی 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 سرده. من دوباره آبریش بینی گرفتم، خوابمون میاد، خستمونه، گرسنمونه. ببین این دوشکه دو تا قسمت داره، یه دونه قسمت بالاشه جدا باد میشه، یه دونه هم پایینش. بریم باد کنیم. یعنی در بهترین حالت من اینطوری میتونستم بادش کنم، بیشتر از این نمیتونستم. علاوه بر بدن درد لپتارم گرفت. خب حالا میریم قسمت بالش میشه، همون سرش. یعنی دهنمو بر میدارم و سری بادش خالی میشه. آبریزش بینی هم گرفتم، بعد اینو باد میکنم، با دهن فوت میکنم، با بینی باد نفس بکشید دیگه. و هر چی آب بینیمه فکرم رفت. الان چشام باید سبز شده باشه، همش رفت تو چشم دیگه. بهتر از این نمیشه دیگه. بعد روشم کیسه خوابم بردم. خب بچه‌ها فیفی در حال باد کردن تشک‌ها بود که منم پناهگاه رو تموم کردم. برو ببین نظرت چیه؟ دیگه فکر کنم بهتر از این نمیشه. ببین سرمون رو بعد بذاریم اون پشت. عالیه. عالی. بهترین حالت اینه که اگه حیوانی چیزی اومد چون اون پشت بسته است. عالی. اوکی پس اینو هول بده داخل. آفرین. و تمام. قشنگم از داخل پناهگاه ما دیگه واقعا هم دیر شد که ما تونستیم یه جا پیدا کنیم. همین که دیگه بهتر از این من نتونستم درش بیارم خودش. عالیه. آره مشکل اینه که این روکشی که ما داریم 3.5 در 3، ولی روکشی که تیم بتا دارن 3 در 5. یعنی ما آره. ولی خب اونا تنابای کمتری دارن، این روکش تناباش یه ذره بیشتر این تنابا داره. نیازم نداریم چون کناف هم داریم، ولی اینجوریه. بعد سرده، تو هم سرده دیگه، فقط من نه، من اوکی. جدی میگی؟ آره خب برو عوض کن، آماده شو. یه جا نشسته کیسه خوابم بودم واسه سردم شد. آماده شو بعد برو بخواب. تو لب پنجره میخوابی یا اون گوشه؟ من بغل سنگه حقیقتا میترسم بخوابم. من بغل سنگ میخوام بیرون بیاد از بغل. من مشکلی ندارم. خودتون ببینید اینم از وضعیت کلو پشتیای ما. فیفی هم که داره ماشاءالله کیسه خوابو در میاره. ببین انقدر تلاش کردم امروز، فکر کنم فردا اینجور
اینجا دمت چی گرم. میگه عضله چی؟ ولی خیلی سرشنام من می‌زنه احساس بیرون. میکنم از تیم بتا بیشتر تونستیم بریم جلو. امیدوارم. خیلی رفتیم. آخه بستگی به جاشون داره. اگه راهشون صاف باشه ممکنه واقعا من 2 نمی‌دونم برابر کجا. ما رفته باشه. آره. بعد داستان اینه که ما اصلا زیاد نمی‌خواستیم بریم ولی از بس جا خواب نبود سنگ خوب و تنی درخت پیدا نمی‌کردیم که مجبور شد. اوکی ما وسیله‌ها رو جمع کنیم بعدش بریم تو کیسه خواب. هوا دیگه کم کم داره تاریک میشه. از اونجایی که ما بعد صبح زود بیدار بشیم و شبایش کاری نمیتونیم بکنیم بعد زود بخوابیم انرژیامون رو ذخیره کنیم تا بتونیم صبح زود هم بیدار بشیم. خب بچه‌ها آپدیت جدید از آشیانه عشق ما. آپدیت جدید جورابا. جورابا رو آقا آرمان آویزون کرده، کفشش هم داره خودش خوش میکنه و وسایلا رو همه رو چیدم بخاری بلند اونور. میشه؟ آره وسایل دوربین رو همه رو مرتب چیدم. نگاه کنید کیسه خوابا کیفامون همه رو این بر چیدم. این برم که قرار بخوابیم امروز 100% گشنه خواهیم خوابید به خاطر اینکه نه سر در میاریم از این داستان چوب ماهیگیریه میتونیم تو و تورم فکر نمی کنم بندازیم تا اینجا. صبح ببینیم چی گیرمون میاد. ترای میکنیم. من آخه اینجا رو میبینی اینجا اصلا فکر نمی کنم اینجا ماهی داشته باشه. داستان اینه. نمیدونم آجی خیلیه 100 کیلومتر واقعا خیلیه. 100 کیلومتر بدون غذا خیلی خیلیه واقعا دارم میگم. الان حسابشو بکنیم امشب بدون غذا فردا صبح از خواب بلند شدیم ببین باید بریم بلوبری جمع کنیم. آره اول صبحونه رو میریم بلوبری صبحونه رو میریم یه دونه پاستا میزنیم سلطان نهارم شوخی استیک گراز میریم سریع بلوبری جمع میکنیم تو مسیرم سیف توی یکی از بطریامون بلوبری جمع میکنیم یعنی توی بطری آبمون فقط بلوبری که مثلا ذخیره داشته باشیم. نظر چیه؟ خوبه. قابلمه هم داریم. قابلمه بریزاریم ولی قابلمه رو باجی درشو گم. انقدر مسیر داغون بود بارون اومد قابلمه در قابلمه افتاد. نمیدونم که افتاده اصلا. یکی اون به جدا در قابلمه جدا کوله پشتی آرمان یه دونه کاور داره که موقعی که بارون میاد میکشه روش. کوله پشتی منم داره ولی من نمیدونم تجهیزاتمو شاید چه میدونم اشتباه جمع کردم هر چی بوده. الان اون داستان اینه که این کاور ضد آب کوله من نیست و تمام تجهیزات دوربینا و حالا چیزای الکتریکی مثل چه میدونم مثل پاور بانک و اینا پیش منه. الان اگه یک قطره آب به هر کدومشون بیفته احتمال داره خراب بشه و مهمترین بخش این قسمت اینه که ما باید خیلی مراقب وسایل الکتریکی باشیم مخصوصا رما که الکی نشه. الان حتی اگه دوربینامون رو بین بره ما اول و آخر باید این 100 کیلومتر رو بریم چون که الکی نمیان گروه امداد و نجات الکی نمیاد دنبال کسی یعنی در اون سرویس دیگه باید 100 کیلومتر رو بریم فیلمم نگیریم و دعا کنید دیگه. شب اول داره میرسد از راه ما هم در کنار آتیشیم هنوز هوا تاریک نشده. توی کلا نروژ و سوئد و اینا هوا خورده دیرتر تاریک میشه ولی آجی گشنمه. بریم فعلا تا آپدیت بعدی. هوا تاریک نمیشه. آرمان میخواد مثلا من تست کردم ولی خب یادم رو فیلم بگیرم. بچه‌ها این همون صابونیه که گفتیم. این صابون یه صابونیه که به طبیعت آسیبی نمیزنه یعنی کف و اینا نمیکنه سریع هم آره. آب حل میشه. اینجا نوشته 100% وگان یعنی کاملا طبیعیه از خود طبیعی نمیدونم از خود طبیعت درست شده چجوری مثلا گیاهیه به طبیعت آسیب نمیزنه. آره دیگه به طبیعت آسیب نمیزنه. ما تو این آب اگه ماهی هم میبود اینو میزدیم هیچ عیبی من نداشت یعنی ضرری به ماهی رسیده نمیشه. حالا من میخوام بشورم خودم ببینم چیه دستام بشورم. فش که خوبه مرسی. خود بذار همینجوری بذارش یا آب بزنم بشه. اوکی. میزنم داخل آب نگاه کن اصلا هیچی نمیمونه. نگاه 3 ثانیه. آره تموم. اگه صابون یا تاید یا همچین چیزی بود اینجا پر از کف میشد. چقدر سرد آبش. یخ زدم. سرد بغل آتیش اومدم اینور یخ زدم آجی. بکنیم جان تارزان باشه. جنگلی شرایط سخته دیگه یخ کردم. خب بچه‌ها خورشید غروب کرده. الان حالا هوا روشنه به خاطر نمیدونم شرایط هوایی اینجا
چیزی که من میدونم تایم بندی که کردم الان باید ساعت هلوش 9 9:30 10 باشه. ما دیگه میریم برای خواب. حالا کیسه خوابان اینا رو اوکی باید بکنیم و بریم برای خواب. فردا صبح زود باید بیدار شیم تا ساعت 1 و 2 بعد از ظهر. به امید خدا راه بریم بتونیم فردا ماهیگیری رو هندل کنیم، یعنی فردا ماهی بگیریم. ان شاءالله فردا شب گشنه نمیمونیم. ولی اگه ماهی نتونیم بگیریم حالا بلوبری باید بخوریم یا ببینیم دیگه چه چیزایی تو راه میتونیم پیدا کنیم. ولی امیدوارم بتونیم ماهی بگیریم، چون که خیلی 10 روز گشنگی واقعا هیچ کالری تو بدنمون نمیگیره. مثلا جونی نداریم که بخوایم مثلا روزی 15 کیلومتر 10 کیلومتر 15 کیلومتر راه بریم. و از فردا تازه چالش شروع میشه به نظرم، چون خیلی سخته. الان من گشتمه، نهار و شام که نخوردیم، هیچی هم نداریم، فقط آب خوردیم. الان آب جوش درست کردیم خوردیم، بلوبری هم حتی نگرفتیم بخوریم. بریم ببینیم چی میشه. حالا کیسه خوابا اینا رو که اوکی کردیم براتون یه ویدیو میگیریم، ولی هنوز انرژی داریم. به امید خدا میتونیم پس این چالش در بیاریم. امشب هم قرار کلی حیوانات وحشی ببینید به امید خدا، چون که قرار دوربین شکاری رو وصل کنم و اون تا صبح اگه حیوانی چیزی رد شد برام فیلم می‌کنم. اینم از پناهگاه ما از بیرون، خودتون ببینید. بچه‌ها خدایش من که ازش راضیم. امکانش هست که حالا شرایط تیم آرمان امیر یا همون تیم بتا بهتر باشه، یعنی تونسته باشن چیز خیلی خفن درست کنن، ولی من از این راضیم. تو راضی؟ آره. اوکی، مشکلی نداره. مهم بود که باد نیاد از اون ور که نمیاد. آره، باد از این ور میومد که این ور بستیم، وگرنه اگه دو طرف باز میشد خب خیلی بزرگتر و خفن‌تر میشد، یا اینکه بزرگتر بود پناهگاهمون. ولی خب اینجوری هم به نظر من کاملا اوکیه. آره بریم، لیتس گو. بچه‌ها ما با تیم آرمان امیر یه شرطی بستیم و گفتیم که هر وقت که غروب آفتاب شد باید زوزه بکشیم، صدای گرگ در بیاریم. و گفتیم که هر تیمی که فراموش کرد این کارو بکنه تو تمام این 10 روزه بعد این کارو انجام بدیم. هر تیمی که فراموش بکنه اون یعنی تیم بی‌معرفتیه. خب بچه‌ها الانم دیگه کم کم غروب آفتابه، خودتون ببینید. به به عجب طبیعت زیبایی داره جان. ببین یه نکته، ما داشتیم چهارم می‌بستیم، من به تو نگفتم، ولی دقیقاً همین پایین چند تا گوز بودن. دیدمش. تو هم دیدی؟ 5 تا گوز بود. آره، بعد برام عادی شد، اصلا فیلمم نگرفتم. آره. بچه‌ها این فرض کنید اینجا مثلا چادر ماست، همین پایینا همینجا چند تا گوز بود، مثلا انگار تو مزرعته و اینا گوزنام بوزن. این خیلی برام عادی شده. از اینجا اصلا پیدا نیست. نه ببینید بچه‌ها خوب ستارکرا حالشو ببرید. یس بدون کوله پشت شاید خوبه. من اینجوری روزی 40 کیلومتر رو میرم. پشتم دارم قدم محکم آره. برمی‌دارم ولی خب اینجای شونم درد کرده، ولی تا فردا اوکی میشه. خب بریم. ببین هر کی بلندتر بود برنده است. عمرن اگه صدامون برسه. من و تو بار من بلندتر. طولانی‌تر منظورم. اوکی. 1 2 1 2 3. چه نفسی داری؟ چه نفسی داره؟ فیفی چه نفسی داره؟ ما دیوونه ایم، ما گشنمونه، خستمونه، بعد اومدیم اینجا داریم زوزه میکشیم. 4 تا گرگ هم الان میاد ما رو میخورن. الان گوزنا دارن ما رو نگاه میکنن میگن what the fuck. آره. قبل خواب چند تا بلوبری بزنیم. آقا این منطقه که ما هستیم بلوبری هم نداره. ببین انقدر آب امروز باید شکم خالی بخوابیم. ببین من این نکته یاد گرفتم اینه که قبل از خواب همیشه باید آب بخوری. صبحم که بلند میشی باید خیلی آب بخوری. و بلوبری نداره. بیا تنها بوته بلوبری که من تا حالا دیدم اینه. اینا دیگه هیچی نداره. خب ببینید بعد چیکار کنیم؟ بعد آب بخوریم، بخوابیم، صبح که بلند شدیم صبح زود بعد پاشیم، وسایل رو جمع کنیم بریم تورا بلوبری هم بعد بهم آب دادی اینجوری راه میرم شکمم میگه قلولو. آره بچه‌ها مجبوریم که تورا لوت کنیم و غذا بخوریم. بچه‌ها فردا هدف ما بین 12 تا 15 کیلومتره و اگه تونستیم به اون هدف برسیم حتی میتونیم ماهیگیری هم. امروز ما خیلی خوب راه اومدیم با وجود اینکه ما از ساعت فکر کنم 1 به بعد 12 به بعد بود که شروع کردیم به راه رفتن و ما این همه اومدیم. خیلی زودتر بلند میشیم و بیشتر هم خیلی میریم. بیشتر میریم. یس بیشتر هم میریم. خب بچه‌ها فیفی داره لباس بارونی روشو در میاره که آماده شه برای خواب. اینم از فیفی و
منم یه نکته خواستم بهتون نشون بدم بچه‌ها. من این چاقو رو خریده بودم 90 یورو. چاقو ولفگانگ آلمانی اصله. بعد ببینید امروز در حین راه رفتن این باز شده. نکنید معمولا 2 تا پیچ اینجا داره و متاسفانه پیچاش باز شده و منم ندیدم که کجا افتاده. الان من چاقومو مجبورم که تا آخرش چالش بذارم تو جیبم یا اینکه یه چیزی اینجا وصل کنم، یه تناب، یه چیزی که وصل بشه به این بده. این خیلی بده. خب آقا ما الان شب شد و میخوایم بخوابیم. قبل خواب باید این دوربین شکاری رو نصب کنیم. مهران بهمون گفتش که اینو میدی بالا، اونو در میاری این داخل، آنو که بزنی این شروع میکنه رکورد کردن. نمیدونم الان میبینی یا نه. خب سنسوراش داره کار میکنه. 3 تا سنسور داره که از هر جهتی اگه حیوانی چیزی بیاد، حتی اگه ما خوابم باشیم میگیره. به مدت 2 دقیقه هر جنبنده‌ای که تکون بخوره اون لحظه‌ای که جلوی این دوربینه به مدت 2 دقیقه ازش فیلم برداری می‌کنه. خب الان دوباره درش رو می‌بندیم. آرمان اینجا بزنم خوبه نه؟ آره ببند به همین درخت. این ببندم. بالاتر یه ذره. اوکی پس میذارمش اینجا. اینم سفت میکنم، از این ور رد میکنم، اینجا. صاف کن دوربینو. جان بگیر تا صبح دیگه. اوکی خب الان فقط میمونه باشیم. هوا روشنه هنوز. داستان چیه؟ هوا تاریک. ولی خب گوپرومون یه ذره بد میگیره به خاطر آره. نور. الان فقط کیسه خوابمون رو باید پهن کنیم بخوابیم. به امید خدا فردا صبح ساعت 5:06 اینجوری که من برآورد کردم الان ساعت بعد 10 باشه، 10 یا 11 نمیدونم. فردا 5:06 صبح بیدار بشیم، راه بیافتیم تا ساعت 2-3 بعد از ظهر مسیر رو ادامه بدیم با آرمان و پناهگاه، ماهیگیری، آتیش و ادامه ماجرا. گشنگی خالص. خیلی هوا دماش اومده پایین، خیلی سرد شده، یعنی افتضاح. من الان دارم از داخل میلرزم. بعد اینکه بعد زودتر بخوابیم، هرچی زودتر بخوابیم هرچی زودتر بخوابیم به نفع خودمونه امیر. می‌بینی؟ آره سرما رو حس نمی‌کنیم، صبح با انرژی بیشتر بلند میشیم و این مسیری که اومدیم هرچی انرژی که ازمون گرفته، هرچند میگم غذایی نتونستیم ما پیدا کنیم امروز، حتی بلوبری. اشتباه خودمون بود چون نچیدیم. اشتباه آره کاش اون عقب‌تر میچیدیم چون خیلی ولی فکر کنم فردا جلوتر خیلی بلوبری بتونیم پیدا کنیم. آره 100% فردا. هر جا که رودخونه باشه، آره اینجا نیست ولی هر جا که رودخونه باشه کنارش بلوبری زیاد است. چیزی که تجربه من میگه. بریم زودتر بخوابیم حاجی. لیتس گو. بچه‌ها کیسه خوابا چادر اولتون نشون بدم. میبینید یا نه؟ آتیشمون داخل چادر. من اینم روشن کنم. الان فکر کنم بهتره. داخل چادرمونه. یه کیسه خواب آرمان داره، کیسه خواب من. پهن میکنیم اینجوری میخوابیم و به امید خدا فردا صبح زود بیدار میشیم و ادامه مسیر رو بریم. دوستتون دارم. شب اولم گذشت. اینم از شب اول. جان. فعلا تا فردا صبح. خب بچه یه آپدیت جدید. با الان تو کیسه خوابامونی. تو چیکار می‌کنی فیفی؟ چی؟ ها زیپه؟ بگی از داخل و بیرون، از داخل و بیرون مد ببندی. زیپ چیه؟ کیسه خواب؟ از داخل و بیرون بگیرش بسته میشه. جای تنفس من. آره. آقا این روکشی که ما بستیم خیلی بده. درش هم اینه که من یا اینو یادم رفته ببندم یا اینکه باز شده. باز شده؟ اوکی دیگه باز شده. این بعد اینو ببندم که به اندازه کافی اینجوری جا داشته باشیم. ولی آره چون خسته‌ایم، کفشام هم در آوردیم و هوای بیرون خیلی سرده، باشه برای بعدا. ولی خب در کل بنظرم میشه اینجوری خوابید، ما مشکلی ندارم. فقط اینکه بیرون هوا نمیدونم یه جوری سرده، بخار میزنه روکش و امیدوارم که شب بارون نزنه. تو خوبی فیفی؟ بعد بچه‌ها ما با کاپشن خوابیدیم، هوا خیلی اینجا سرده. یعنی با کاپشن خوابیدیم، بعد کلا رو بعد بزنیم رو سرمون، اینم بعد بریم تا بالا. اینجوری در غیر این صورت کیسه خوابم جواب نیست و یخ میزنیم تو خواب. اون به خاطر اینکه پیاده روی کنیم یه ذره آب خورده، نمیدونم یا اینکه عرق کرده پات خیس شده. این خوب است. جوراب بیرون بیارم گرم‌تر نمیشه؟ چرا جورابت اگه خیسه بیرون بیار ولی پاتو خوش کن. آقا اینم از ویوی ما به سمت جلو، یعنی به سمت ورودی پناهگاهمون که اینجوریه. و بچه‌ها شاید الان از خودتون بپرسید که چرا شرط ما اینقدر بده. دلیلش اینه که ما داریم یه چالش میگیریم. دوتامون بو میدیم. خیلی پیاده روی کردیم، خیس عرق شدیم و حمام نمیتونستیم بکنیم، لباسامون رو در نیاوردیم، خسته ایم، گشنه ایم. بچه‌ها شاید مجبوریم که بریم زیر یه پناهگاه و کنار هم همینجوری بخوابیم دیگه تا وقتی که این چالش تموم بشه.
خب بچه‌ها دیگه ما بریم برای لالا بندای کفش بندای کفشو باز کنیم، باز میکنه. بریم تو آشیانه عشق در کنار آتش. آجی خیلی آتیش خوبه. پابو سگ نه خدایش. ببین من جورابام اگر معلوم باشه تو ویدیو اینجاش یه ذره سیاه شده دیگه. نوکشو بگو. اینجا یه جورابم چون سفید سیاه شده به خاطر اینه که من رفتم توی مرداب گل خالی بود. یه لحظه خودت من دیدی با دیگه. ترسیدم تا اینجا رفتم تو آب یه لحظه، بعد دیگه جورابامو سیاه شد حاجی، ولی تمیزه. کفشا رو بیاریم تو کیسه خوابم که بچه‌ها نمیدونم چقدر معلومه. اینجا برای خرس مهمترین قسمت دور از آتیش کنار دستم. اینجا هم چاقو، بطری آب، کیفم که توش پاور بانک چی ایناست. معلوم دیگه همه چیزا اونجا بچه‌ها. آره بطری آبم هم اینجاست، چاقو فلان. بعد شمیرم که دست خالی چاقو ماقو تعطیل. کیسه خوابو باز میکنه این بازیکن حرفه‌ای میخزه داخل کیسه خواب. با کاپشن میخوابی؟ آره حاجی. کاپشن رو در بیاری شدیدم گرمتر میشی. نه کیسه خواب کی گفته؟ میگن لخ بخوابی. من با کاپشن میخوام حاجی. اینه کرم. دقیقا اینه کرم شبتا. اوکی بچه‌ها منم کیسه خوابمو بس کنم و بخسبیم. نفر آتیش رو کیسه خوابم. نه فکر نمی‌کنم. آقا واسه منم کیسه خوابمو بس کنم. خب بچه‌ها شبتون خوش. آروان جان شب شما خوش. زیبای من در کنار این آتش دلانگیز. اولین شب چالش انسان در مقابل طبیعت فصل دوم. شب اول با سالمی به امید خدا. همه چی آرمان دست توه. چاقو اسپری خرس من هر چی حمله کرد من دیگه همش اینجاست داده. تا با منی در یمنی. یا علی آقا فقط جان خود خورپف نکن. من یه لحظه بلند شم اسپری میزنم تو صورت خودت. خب میگفتی من یه جا دیگه کمپینگ کردم. وای من خیلی خورپف نمی‌کنم ولی زر میزنم. ببخش بگو. امیدوارم که شب خوبی رو سپری کنیم و لایک و سابسکرایب کنید. شب بخیر تا فردا صبح. بچه ها فیفی رو ببینید فقط یه سوراخ معلوم از کیسه خوابه. جدی سلام بینیم اومد بیرون. یا فقط یه سوراخ معلوم. بچه‌ها من میترسم. ببین وایسا یه توضیح بدم. اولی که من میترسم وقتی که این سوراخ باز باشه حیوان بیاد بره، حیوان که نه حشره مثلا بیاد بره نه تو بابا، دهنم. خب پشه نباید قد بیاد. همون دیگه پشم حشره‌ستی. بعد مثلا عنکبوتی چیزی واسه همین انقدر میذارم اکسیژن بیاد. حالا اینم زیاد الان تو طولش. بچه حالا من اینجوری دراز کشیدم تو کیسه خواب و دیگه کم کم کیسه خواب میدم بالا، دوربین که خاموش کردم و منم دیگه میرم میخوابم. بچه روز خیلی پرتحرکی بود. متاسفانه غذا زیاد نتونستیم پیدا کنیم، فقط بلوبری تونستیم پیدا کنیم و اصلا وقت برای ماهیگیری نداشتیم. همش ما داره باید بریم نریم چالشو باختیم. بچه یه نکته دیگه هم بهتون بگم، الان شبه که میبینید هوا راست الان شبه. الان شبه اینجا شاید. آره نمیدونم اینجا قطب شماله. ببینید اینجا شب ساعت 2 شب هم هوا روشنه. یعنی الان مثلا حدس من اینه که ساعت 10-11 باشه. ولی 2-3 شب هم اینجوری. آره 2-3 شب هم روشنه چون که اینجا تو قطب شمالی کره زمینه و معمولا 6 ماه روز 6 ماه شبه. چقدر خستم شد بچه‌ها. صدا گراز بود فکر کنم. شب شما بخیر تا فردا.